چه کسی یا چه گروهی 3 زن از چهره‌های شناخته شده حزب کارگران کردستان PKK را در فرانسه به قتل رسانید. 3 زنی که چهارشنبه شب در ساختمان شماره 147 مرکز اطلاع رسانی کردستان واقع در خیابان لافایت منطقه 10 پاریس با شلیک مستقیم گلوله به سر ترور شدند. سکینه جانسیز، یکی از ترور شدگان از بنیانگذاران حزب کارگران کردستان، فیدان دوغان، نماینده گروه سیاسی کنگره ملی کردستان در پاریس و مسئول مذاکره با اتحادیه اروپا، و لیلا سویلمز، نماینده زنان PKK در روابط دیپلماتیک بود. فعالان کرد تلویحاً دولت ترکیه را متهم می کنند و پیکارجویان کرد ترک‌های ملیگرا را عامل قتل ها می دانند. در مقابل رجب طیب اردوغان، نخست وزیر ترکیه، تسویه حساب درون حزبی PKK را دلیل ترور شدن این زنان می خواند. تحقیقات همچنان ادامه دارد و پلیس فرانسه به دنبال عاملان ترور است. اما با گذشت تنها چند روز از این قتل‌ها، شاید انتظار پیدا شدن سرنخ‌های اولیه انتظاری زودهنگام باشد. همزمان با تحقیقات پلیس فرانسه، کردها روز جمعه در پاریس به سوگ قربانیان نشستند و با خانواده‌های آنان همدردی کردند. ایسل توگلوگ، نماینده حزب صلح و دموکراسی در پارلمان ترکیه، نیز با اشاره به آغاز گفتگوی صلح دولت ترکیه با رهبر زندانی PKK گفت همزمانی این قتل‌ها در زمانی که گفتگو در امیرالی شروع شده نشانگر این است که کسانی برادری ترک‌ها و کردها را بر نمی‌تابند. هر آن وقت که ما کردها و ترک‌ها گفتگوها را از سر گرفتیم، تحریکاتی شد تا روند گفتگوها متوقف شود. این قتل‌ها چند روز پس از دیدار مقامات امنیتی دولت ترکیه با عبدالله اوجالان، رهبر زندانی PKK در جزیره امیرالی اتفاق افتاد. قتل‌هایی که کردهای سراسر اروپا را خصوصاً در آلمان و در فرانسه به خیابان‌ها کشانید و دیروز در فرانسه بنا به خبرگزاری‌ها بیش از 30,000 نفر کرد در خیابان‌های پاریس تظاهرات اعتراضی برپا نمودند. بینندگان تلویزیون تیشک، درود بر شما. امشب نیز با برنامه صفحه‌ای دیگر در خدمت میهمانان گرامی برنامه دکتر هیوا پناهی، استاد علوم سیاسی و اجتماعی دانشگاه پاندیوس آتن در یونان، و جمال نجاری، روزنامه‌نگار کرد مقیم فرانسه، مسئله ترور پاریس و گفتگوهای صلح مابین کرد و ترک در کردستان ترکیه را مورد بحث و بررسی قرار خواهیم داد. درود بر شما جناب دکتر پناهی. ضمن عرض سلام به شما و همه بینندگان و شنوندگان کانال شما، میخواستم قبل از اینکه گفتمانمون رو شروع بکنیم به ادای احترام و پاس به خاطر یک عمر کوشش این زنان بزرگ کرد که زنان بزرگ بخشی از جنبش آزادی خواه و دموکراسی طلب جهان هستند، به روح پاکشون ادای احترام بکنم و تنها در این لحظه ها مثل هر انسان کردی تنها چیزی که میتونم بهشون بگم اینه که خیلی از وجودشون ممنون هستیم. ملت کرد ازشون ممنون و متشکر هست. بله بفرمایید. بله. و درود بر جناب علی، جناب آقای جمال نجاری، روزنامه‌نگار کرد. با سلام و درود به شما و میهمان گرامی برنامه خانم دکتر هیوا پناهی عزیز و بینندگان تلویزیون تیشک. بله. ابتدای سوال از جناب علی شروع خواهیم کرد. خانم پناهی، به نظر جناب علی واقعا در این ترور چه کسانی دست داشتند و اهداف این ترور چه بوده؟ توجه بفرمایید که منطقه در حال یک جنگ جهانی سوم هستش. اگر این در مقایسه با جنگ
اول جهانی، جنگ دوم جهانی، به اون منوالی که بوده و اون شکلی که داشتن این جنگ ها نیست، ولی این یک جنگ جهانی هستش که کشورهای بزرگ همه دنیای غرب در کوشش میکنن که منافع انرژی استراتژیک و هر نوع قدرتی که قبلا داشتن دوباره اینها در حال برنامه‌ریزی طرح‌ریزی میشه. دولت ترک ها هم در منطقه با دولت های بزرگ جهان در حال یک رقابت شدید هستند. ما اینو در نظر بگیریم که رژیم ترکیه بزرگترین سپاه و در آفریقا، خاورمیانه، اروپا و آمریکا داره، سپاه ترکیه. به خاطر این هم مشکلی هستش، این چیزی که ما میتونیم اسمشو بذاریم مشکل ما بین جناح‌های کمالیست، اونهایی که مکتب مصطفی کمال جمهوری نوین ترکیه رو پیروی میکنن و پانتورانیست ها که چشم داشت دارن به بیشتر منافعی که در همه دنیا اینها به دنبال این هستن و در بین اینها هم هستش که سوریه مرکزی بوده که دولت و رژیم ایران از زمان شاه در این مناطق دست داشتن، یعنی سوریه و لبنان امروز در این سالها نبوده که مثلا بتونیم بگیم اینها در این مناطق دارای منافع هستن. این منافع از گذشته بوده و تا به امروز رسیده و حال چگونه قرار هستش این منطقه دستخوش تجزیه و تحلیل میشه و اینها میشه گفت که براشون خوب نیست و همچنین مذاکراتی که قرار بوده مذاکره، اگر مذاکره واقعا راستگویانه و درستی میتونسته باشه، میبایست دولت ترکیه همه زندانیای سیاسی رو آزاد کنن و بعداً شروع به مذاکره بکنن با یک انسانی که 2 سال در یک جزیره‌ای هستش به اسم امرالی. این جزیره‌ای که از قدیمی ترین تبعیدگاه‌های امپراتوری روم شرقی بوده در این منطقه هست. 2 سال هیچ کس رو ندیده، بعد میخوان باهاش مذاکره بکنن و بعدش هم مذاکره به شیوه ترک‌ها با هر زوری که میخوان با هر زورگویی که باشه. این مثلا نوع مذاکره ترک هاست و این در یک جای و بعد در جای دیگرش هستش اینها در حال مذاکره هستن. ما یه سری شباهت هایی میبینیم ما بین رفتار دولت ترکیه و رفتاری که رژیم ایران داره، به خاطر اینکه این دو دولت که در ادامه گفتگوش در موضوع صحبت خواهیم کرد، یه سری شباهت‌های خاصی دارن که اینها را خواهر و برادر میکنه، رژیم ایران با رژیم ترکیه. و این خب مثلا توجه بفرمایید اینها در گفتگوهاشون نمیشه گفت که واقعا دل به این گفتگوها دادن. مثلا این گفتگوها در سال 2008 طبق یک کنفرانسی که گرفته شده از یعنی فکر میکنین این گفتگوها یک نوع جنبه تبلیغاتی داره برای دولت ترکیه؟ بله، این نوع گفتگوها حتما میتونیم در این کانالش هم ببینیم که جنبه تبلیغاتی برای جناح اردوغان داره. در بین اسلامگرایان ترکیه عبدالله گل یک قسمت دیگه منافع این حزب اسلامی را میشه بیان میکنه و اردوغان جناح دیگه ای هست. جناح اردوغان آمریکایی ها از اینها دفاع میکنن به خاطر اینکه ناسیونالیست های سربازی و عسکری ترکیه را ضعیف بکنن و این هل دادن اینها به یک نوع اسلامگرایی در منطقه هست و این نوع هل دادن و گسترش نفوذ این حزب برای قضیه کردها یک هیچ ضررمند هست. این یک میتونیم اسمشو نسل کشی سرد بذاریم، هرچند که این نسل کشی که در ترکیه یکی از بنیانهای
حکومت گرایی در این کشور بوده و شیوه حکومت داری. این نسل کشی از وقتی که این دولت نوین ترکیه پا گرفته تا به امروز بوده، یعنی نسل کشی که از 1914 روی ارامنه شروع کردن، بعدها یونانیان و همچنین آشوریان. این نسل کشی ادامه داشته بدون وقفه روی مناطق کردنشین کردستان ترکیه و الان به خاطر اینکه نفوذ ایران در این منطقه سوریه دارن ایران حذف میکنن به هر صورتی هستش، خب تاریخ در حال دگردیسی هست و قدرت ها هم در حال دگردیسی هستن. قرار نیست که تا دنیاست و خدا با خداست اینها در این منطقه حکومت و قدرت داشته باشند. به خاطر اینکه این جای خالی رو بتونن به نحوی علیه روسیه پر بکنن، پشتیبانی از اسلامگرایان در مابین برخی از کشورهای غربی و اروپایی هم دیده میشه و به خاطر همین میشه گفت این نوع مذاکرات به این شیوه و به این نحو و در این جلوه‌ای که خودشو برای ما نمایان میکنه یک چیز واقعا پوشالی و دروغین هست. به عنوان مثالی که مثلا بتونیم اینو تفهیم بکنیم به بینندگانمون، مجله رادیکال که به اصطلاح احزاب سوسیال دموکرات ترکیه، ما وقتی که در مورد احزاب از سوسیال دموکرات و اینا در کشور ترکیه حرف میزنیم نباید اینها را مقایسه بکنیم با احزابی که در اروپا هستن و در کشورهای آزادی هستن. همه احزاب به قول استادم، چه رادیکال، چه سوسیال دموکرات، چه چپ میانه، چه اسلامی، چه اسلام گرایان تندرو، همه اینها ناسیونالیست ترک هستند. مجله رادیکال یکی از مقالاتی که آقای مراد بگلی نوشته در سال 2008 و در مورد قضیه کردها میخواد صحبت میکنه، اینجا اشاره میکنه که 110 سال قبل و با 110 سال آینده و در این مورد میگه اگر مثلا در مورد مسئله ارامنه اگر امپریالیست ها نبودن این وضع پیش نمی اومد و ما میتونستیم این مناطق رو در حال گسترش بدیم و ما به خاطر اینکه این اشتباه رو باز دوباره نکنیم خوب هستش این همه پولی که خرج میشه و این ضررهای مالی که در این منطقه رخ میده بهتر است ما مناطق کردستان آباد کنیم، اینها پول بگیرن و به مدرسه برن دیگه، مشکلی و مسئله به اسم قضیه کرد نداریم. یعنی شما توجه بفرمایید و در همین راستا در سپتامبر 2008 آقای علی سیرمن در یک کنفرانسی که در استانبول گرفتن برای در مورد صحبت در مورد قضیه ارامنه به این اشاره میکنه که مطرح کردن همین قضیه ایشانو به دادگاه میکشونه. کسایی که آقای علی سیرمن و مراد بگلی رو به دادگاه میکشونن و طبق معلوماتی که در این هست در کد قانون جرائم ترکیه به خاطر توهین به امنیت ملی اینها به دادگاه کشیده میشن و آقای مراد بگلی که یکی از شخصیت‌های شناخته شده ترکیه و در استاد دانشگاه و در ادبیات هم دست داره، اینو به دادگاه میشن و آخرش دست از کارهای اکادمیک میکشه. میخواستم و اینو تقاضای بردن اینها را به دادگاه چه کسایی اعلام کردن؟ بویوک بیرلیگ پارتیسیز که این به اسلام میشه میگه همبستگی اتحادیه همبستگی اسلامگرایان، اینها را به دادگاه میکشن به خاطر توهین به امنیت ملی ترکیه و صحبت کردن در مورد قضیه کرد. مسئله این هستش دولت ترکیه با همه روشنفکرهای ترک هم که به نوعی انسان دوست بشر دوست هستن مشکل داره. همه اینها در 2 سال اخیر 10 نفر دادگاه کشانده شدن و اینها زندانی شدن. مردم روشنفکر واقعا ما باید به این اشاره بکنیم که در کشور ترکیه یک سری انسان‌های واقعا بشر ترک هستن ولی بشر دوست هستن. بله. در این سال‌هایی که مثلا بعد از جنگ شروع شده هستن و از قضیه ملل
و ملت‌های داخل امپراتوری عثمانی دفاع میکنن، ولی رژیمی که تمام منافع اقتصادی و سیاسی را داره اینها را به دادگاه میکشونه، اونها را نابود میکنه و ما اگه به استناد از این پایه هایی که در حکومت و حکومتداری در مورد مسائلی به این حساسی وجود داره با خودشون اینطوری رفتار میکنن، با کردها آیا میشه اسم اینو گذاشت دارن در حال مذاکره هستن؟ به نظر من این نوع مذاکراتی و با این لباسی که میخواستن با قضیه کردها در ترکیه بازی بکنن، این هستش که ضربه محکم به قضیه کرد در کردستان ترکیه وارد بکنن و اینو به آغوش اسلامگرایی تندرویی بدن که منطقه را به یک افغانستان شماره 2 تبدیل کنه. ولی خوشبختانه هموطنان کرد ما در کردستان ترکیه با شهیری و فهیمی خود در رفتار و کردار سیاسیشون بعد از این حادثه فجیع و دلخراش اینو نشون دادن که آن زمانی که بود با این زمانی که هست واقعا فرق داره. بله. جناب آقای جمال نجاری، نظر جناب عالی در خصوص اینکه آیا واقعا چه کسانی در این ترورها دست داشتند، اهداف از این ترورها، چه اهدافی پشت این ترورها بوده و برخی ها حتی بر این باورند که دو رژیم سوریه و جمهوری اسلامی ایران در این ترورها دست داشتند و جمهوری اسلامی ایران مخصوصا مدام ناخشنود بوده از گفتگوی مابین کردها و ترکها. نظر جناب عالی در این خصوص؟ با تشکر از دکتر پناهی عزیز، نکات قابل تأملی رو مورد بحث قرار دادند. گزینه‌هایی رو که میشه مد نظر گرفت، گزینه اول در داخل ارتش ترکیه سرویس‌های امنیتی، گروه‌های تندرویی که خواهان از بین بردن PKK هستند و برای این منظور دست به هر کاری که میزنند و این جریان‌های تندرو که با سرویس‌های امنیتی ترکیه و حتی با سرویس‌های امنیتی دیگر کشورها در ارتباط مستقیم هستند، به احتمال زیاد در پشت پرده این جنایت بزرگ باشند. هدف اصلی این جریان‌ها از بین بردن پروسه صلح و دموکراتیک میان اوجلان و دولت ترکیه که در چند ماه گذشته شکل گرفته و امید روزهای روشنی رو برای ملت کرد در ترکیه به همراه داشت. گزینه دومی که بایستی ارائه بدم بودن ارگنکون یا همون دولت سایه در سایه که بارها ضدیت خود رو با هر گونه نماد و هویت کردی نشان داده و معتقدند که کردها خطر جدی برای ترکیه و کمالیسم هستند و راههای بسیاری رو برای از بین بردن کردها امتحان کردند. گزینه سوم دولت ترکیه که من این رو به دور می‌بینم، چرا که خود دولت ترکیه اقدام به شروع گفتگوها با اوجلان کرد. و گزینه چهارم دولت‌های منطقه‌ای که حل مسئله کرد در ترکیه سرآغاز تغییر در کشورهای خاورمیانه خواهد بود، میشه از کشورهای مثل ایران و لبنان و سوریه سخن به میان آورد و احتمال دست داشتن این کشورها در این ترورها رو داشته باشه. گزینه آخر اختلافات داخلی PKK که من این رو هم به دور میبینم، چرا که انجام دادن این ترور از سوی رهبران کنونی PKK ضربه زدن به خود PKK خواهد بود و این سناریویی است که به شدت از طرف ترک‌ها چه از طرف حکومت و چه از طرف رسانه‌های ترکیه تقویت میشه. هنوز مشخص نیست که این ترورها رو چه فرد یا گروهی و با چه انگیزه‌ای انجام دادن، ولی گمان زنی‌ها از سوی طرفین در رسانه‌ها رو شاهد هستیم، در رسانه‌های ترکی و در رسانه‌های کردی و همچنین در رسانه‌های فرانسه. بله. شما اشاره داشتید به مسئله صلح مابین و گفتگو مابین کردها و ترک‌ها، ولی دکتر پناهی بر این باور بودند که این تنها یک مانور سیاسی است و واقعا حکومت ترکیه باوری به مسئله کرد نداره تا بخواد اونو حل کنه و باوری به گفتگو با کردها نداره. شما در این خصوص چه نظری دارین؟ ببینید، نگرش رسانه‌های کردی و ترکی و فرانسه رو که به این حادثه اگه بخوام ارائه بدم متفاوته و بعد حادثه واکنش سریع رجب طیب اردوغان نخست وزیر ترکیه رو شاهد بودیم که اعلام کرد این
تصفیه حساب میان حزب PKK و سعی بر این داشت که ترکیه رو قاطی این مسئله نکنه. روز حادثه آقای اولاند درباره ترورها گفته بود که با یکی از قربانیان این حادثه از نزدیک ملاقات داشته و این واکنش سریع اردوغان رو در پی داشت. اردوغان از فرانسوا اولاند رئیس جمهور فرانسه خواسته که درباره تماسش با PKK از نظر ترکیه که گروه تروریستی توضیح بده. فعلا جزئیاتی درباره دیدارهای مسئولین PKK و آقای اولاند منتشر نشده. به باور من سخنان مسئولین ترک بدون ارائه سند و مدرکی که این جنایت رو نوعی تصفیه حساب داخلی نامیدند و نباید جدی گرفت، چرا که دشمنی ترک‌ها با کردها همچنان پاورجاست و هیچ پیشرفتی در دیدارها میان کردها و ترک‌ها صورت نگرفته. مدتی قبل دولت ترکیه اخیراً گفتگوهایی رو با آقای اوجلان رهبر زندانی PKK داشته و این گروه رو به خلع سلاح ترغیب کرده، چرا که در خلال 25 سال گذشته درگیری میان دولت ترکیه و PKK بیشتر از 40,000 نفر جان خودشون رو از دست دادند و در کردستان ترکیه یا شمال کردستان هر دو حزب صلح و دموکراسی، رهبران حزب صلح و دموکراسی آقای صلاح الدین دمیرتاش و خانم گلتان کشناگ این ترورها رو محکوم کردن و از مقامات فرانسه خواستن که هر چه زودتر عاملان این جنایت رو معرفی کنند. اما حزب کارگران کردستان PKK اعلام کرده که در صورت روشن نشدن چگونگی قتل اعضای این حزب در پاریس، دولت فرانسه رو مسئول این حادثه خواهد دید. PKK اعلام کرده که کشتن 3 عضو مهم این حزب، آن هم در این مقطع اقدامی سازمان یافته و برنامه ریزی شده است و دولت فرانسه مسئولیت داره که عمق این کشتار رو روشن بکنه وگرنه خود دولت فرانسه مسئول خواهد بود. از زاویه دیگه یک فرضیه دیگر در مطبوعات ترکیه انتشار یافته که اشاره به دشمنی جمهوری اسلامی و بشار اسد با دولت کنونی ترکیه و همچنین دخالت کردن در حل مسئله کردها ارائه شده و اعلام شده که ممکنه دولت ایران با دولت سوریه در این ترورها نقش داشته باشند. اشاره کسانی که این فرضیه رو مطرح میکنند به تلاش ایران و سوریه برای جلوگیری از ایجاد صلح میان کردها و ترکیه بوده است. بله. خانم پناهی، فکر میکنیم واقعا چه کسی از این ترورها نفع خواهد برد و ابهامایی هست، اتهاماتی که هست در خصوص دست داشتن جمهوری اسلامی ایران و سوریه در این ترورها، شما چگونه میبینید؟ بله، توجه بفرمایید ترورهای سیاسی که در این 100 سال اخیر اگه ما اینو نگاه کنیم، از ملل مختلف جهان که ترورهای سیاسی روی اونا رخ داده و ملت کرد هم که با این حادثه جانسوز در سالهای اخیر دست و گریبان بوده و هنوز بالاخص کردهای ایران که با ترورهای رهبران کرد شهید دکتر عبدالرحمن قاسملو و یارانش دکتر عبدالرحمن شرفکندی در برلین و این ترور شیرزنان کرد در پاریس همچنین چهره‌های برجسته سیاسی هستند. این نوع ترورها میشه گفت همیشه در حاله ای از ابهام باقی موندن تا به این حال. حتی اگر گمان زنی ها و صحبت ها و دادگاه هایی که انجام شده، خب دادگاهی که در میکنوس بود تونستن در این دادگاه با مدارکی که ارائه شد و سالهایی که برای این مسئله به کار گرفتن، مدتی طویلی که به مشغول این رویه دادگاهی بودن در آلمان، دولت وقت ایران و رژیم ایران و مسئول ترورها دانستن. من نمیتونم بگم چه دولت هایی هستن، ولی حتما یک سری منافع منطقه‌ای و جهانی دستن در کار این رویه بودن که ضربه به پیکر نه تنها حزب کارگران کردستان، ضربه مهلک به مناطق
کردشین در کردستان به ترکیه و در منطقه بزنن. این ضربه مهلک که بتونه به نوعی کردها را از اتحاد و همبستگی که در بین مناطق مختلفی هستن، مثلا در کردستان سوریه، در کردستان عراق، در کردستان ایران و در کردستان و همچنین کردهایی که در خارج هستن، کردهای دیاسپورا، تلاش و کوشش کردن در پشت این قضاهای سیاسی و ترورها این هستش. بیشتر میتونیم بگیم این هستش که میخوان ضربه روحی ملی بزنن، چون که این انسانها چه وجودشون مایه افتخار برای بشریت بوده، نه فقط برای کرد، چون که اینها قضیه ملت ما یک قضیه انسانی و بشری و حق هستش. وقتی انسان‌هایی در یک منطقه برای حق کوشش و تلاش میکنن و تلاششون هم با جان و دل هستش، این قابل تقدیر هستش. اینو نمیتونن از این چشم پوشی کنن. ولی اینکه قدرت هایی که در منطقه و با وضع جنگی، من خودم این منطقه رو و جنگ جهانی سوم میبینم در این هستش، خیلی چیزها پشت این قضیه میتونه باشه. میتونه ایران باشه، سوریه باشه، دولت لبنان باشه یا کشورهای دیگه. آیا این امکان هست که کشورهای غربی در این ترورها دست داشته باشن؟ علل خصوص بعضی از رسانه ها به تازگی بحث اسرائیل رو در پیش کشیدن. من معلوماتی که بتونن، این معلوماتی که به اسرائیل میدن واقعا گاهی میشه گفت که خنده‌دار هستش، چون که اسرائیل یک دولت کوچیک هست در منطقه و ما دشمنی نه با دولت اسرائیل، با هیچ یک از قدرت‌های بزرگ جهان که در جنگ جهانی اول و هیچ کشوری جنگ نداریم. حتی با ملتی مثل ملت‌هایی که ما را در مثل ملت ترک، عرب و فارس، با این ملت‌ها هیچ جنگ و خصومت شخصی نداریم. خصومتی که وجود داره با تفکر فاشیستی هستش که این ملت‌ها را با اون آموزش و پرورش میدن و به بازار فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی سوق میدن. این تفکر فاشیستی باعث شده انسان‌ها نتونن در این منطقه اصلا قضیه ما را بفهمن. مثلا شما به یک مثال خیلی کوچیک در مورد این، من یکی از میشه گفت یک انسان بسیار شریف، متواضع و ساده ترک و در یکی از کنفرانس هایی که برای توسعه دموکراسی و دیپلماسی در جهان بود اومده بود سال 2009، آقایی هستش به اسم رجیب زارک اغلو. این آقای رجیب زارک اغلو وقتی من شناختم، این یکی از ترک‌ها هستش که یکی از کارگران چی بهش میگی مسئولان بزرگ ترک بوده در استانبول. این آقا از 38 سال گذشته مشغول صحبت کردن در مورد قضایای کشتار ارامنه، کشتار یونانیان، کشتار کردها هستش و من با ایشون صحبت کردم در این کنفرانس. به من گفت من خیلی غمگین هستم چون که هر جای جهان میرم شرم میکنم از شناسنامه ترکی که دارم، چون که همه مردم میدونن هرچند که با دولت ما منافع دارن، همه منو یه جوری نگاه میکنن وقتی من حرف میزنم. من و همه کسایی که اینجوری هستیم برای شما بدونین که ما برای این کار میکنیم که این شناسنامه که غم و ناراحتی و جنوساید در این شناسنامه رو پاک بکنیم، به یه شناسنامه انسانیش برسونیم. این آقای رجب زارک اغلو 10 سال از عمرش، یعنی از 38 سال گذشته چندین بار زندانی شده و سال 2012 از طرف پارلمان سوئد کاندیدای جایزه صلح نوبل بود. واقعا انسان شریف و ساده و صادق بود. یعنی این چیزی که در رفتار من خودم هم مثلا فکر نمی کردم این با این صداقت واقعا بتونن انسانی از یک ملت دیگه باشن و همطور که عرض کردم این تعلیم و تربیتی که هستش در منطقه باعث خصومت شده. ملت کرد با هیچ، نه دولت اسرائیل، هیچ یک از ابرقدرت‌های جهان و هیچ کشوری هیچ خصومت شخصی نداره. ما به دنبال رسیدن به یک سری اهداف ساده و انسانی و حقوق ساده هستیم. اینو باید درک کنن.
این در حالی هستش قشر متفکر و جامعه شهرنشین ترکیه که این جامعه شهرنشین بعد از جنگ جهانی دوم شکل گرفته و واقعا انسان دوست و بشر دوست هستن و دارن تلاش میکنن و در خیلی مواضع مثل مادران صلح در ترکیه با مادران کرد به همدیگه گل میدن. اینها این طبقه روشنفکر رو ما در ایران نداریم. وقتی که ما با یک ایرانی در مورد قضیه کرد بگیم خب این قضیه اینجوری هست، همه اینها خب فکر میکنن این تجزیه طلب هست، بدجنس هست، کثیف هست، خراب هست، امپریالیست هست. اینو نداره ایران. حتی کسایی که خودشون رو روشن فکر میدونن چه در داخل چه در خارج از کشور، به ندرت مثلا خانم شادی صدر یه مقاله نوشته بودن، همه ریختن روی سر این خانم بزرگوار که بخورنش، به اصطلاح مثلا از کلمه خوردن به کار میگیرم. این قشر جامعه روشنفکر رو ما بین ایرانیان نداریم. حتی اونایی که هستن فرنگ نشین هستن، بیشترشون از این تفکر فاشیستی که در زمان جنگ وقتی نیروهای آلمان به منطقه میان، این نیروهای آلمان فاشیستی اون زمان من مورد تناقض قرار نگیرم، در منطقه‌ای که میان و سازماندهی میکنن سپاه ترکیه را، در یک سری ملاقات هایی که به ایران میان و کمک میکنن به درست کردن سپاه ایران، هم بعضی از محافظه‌کاران و کسایی که خیلی مخالف کشورهای روس و انگلیس بودن با فاشیست ها هم پیمان شدن. یک سری مکانیزم هایی در تفکر فاشیست هست، هم در ایران و هم در ترکیه. از آن زمان در سیستم تعلیم و تربیت، در آموزش، در سیاست خارجی و داخلی ریشه داره و مداوما در حال بازدهی هستش. برای تغییر در اینها میبایست اگر دولت ترکیه واقعا، باز هم من تاکید میکنم، اگه صداقت داشتن زندانیان سیاسی رو در این کشور آزاد میکردن و یا حتی قانونی که پیشنهاد کرده بودن، قانون اساسی که این موارد ضد بشری در اون هست، قانون اساسی که آقای عثمان بایدمیر شهردار شهیر کردستان ترکیه در دیاربکر پیشنهاد کرده بودن که یک سری چیزهایی هست در قانون اساسی اینا اصلاح بشه، احترام به نه فقط احترام به ملیت ها، همین به شیوه اتوماتیک احترام به ملیت ها، احترام به انسان، آزادی زندانیان سیاسی و یک سری کدهای بی‌معنایی در مورد توهین به نمیدونم اهمیت ملی، این چیزایی هم که در ایران هست، اینا رو بردارن که قانون بشری بشه. این قانون رو استفاده نکردن و هنوزم این مسائل در بحث و گفتگو هستش. وقتی که این قوانین رو نمی‌کنن، چطور میتونن با یک زندانی بحث و گفتگو بکنن؟ نمیدونم در مورد صلح کنن. اینها واقعا چیزهایی هستش که فقط برای به دست آوردن و خراب کردن یک سری چیزهایی هستش. من فقط یک چیزی میخوام به شنوندگان و هموطنان عزیزمون یادآوری کنم که داشتن یک فرهنگ سیاسی از اون زمان آغاز میشه که ما بتونیم در مورد یک سری مسائل از منطق قلبمون استفاده بکنیم. نمیشه یک آقای اردوغانی که ما بین 3 ماه قرار بود شیرزنان که در پارلمان ترکیه هستن، کرد هستن، 10 خانم، اینها را یک چیزی پیدا بکنه، اینها را به زندان بفرسته و از اون کسایی هستش که میگن فرمان صادر کرده به مناطق شرناخ که اون جنایت روبوسکی رخ داده، اینو انجام داده و یک سری چیزهایی مثلا به زنان میگه که باید بشینن کنج خانه این کارو بکنن، بچه داری کنن. نمیشه در ما بین 2 هفته 3 هفته و 4 هفته یک چی میگه عجیمجی سیاسی بشه و این انسان بشر دوست بشه، آزادی خواه بشه و بخواد همه این چیزها رو عوض بکنه. هر چیزی یک تاریخی داره، همونطور که یک انسانی یک مبدأی داره، از اون مبدأ شروع به تولد، رفتن به مدرسه، بزرگ شدن، کار کردن و هر انسانی که یک تاریخی داره، جوامع، رفتار و کردار سیاسی و احزاب و کشورها هم یک تاریخی دارن. ما باید به مبدأ تاریخی
همه این چیزهایی که به امور انسانی ربط دارن مراجعه بکنیم و اینقدر دنبال نمیدونم آرتیکل ها و مقالات نوشته شده بعضی از روزنامه ها و دستگاه های پروپاگانده چه در منطقه شرق و چه در مناطق غرب جهان نباشیم. انسان باید تفکر بکنه که این واقعا از کجا میاد، به چه معنا میاد، چه ضررهایی داره، چه خیرهایی داره. خیرهای این مسئله این بوده که سه بزرگزن کرد، سه بزرگزن آزادی و جنبش بشریت ترور شدن. بله. جناب آقای نجاری، رژیم جمهوری اسلامی ایران در واقع بنا به نظر کارشناسان هراس داره، وحشت داره از حضور سیاسی ترکیه در منطقه و مدام با ترکیه در واقع به نوعی در رقابت هست. کشور جمهوری اسلامی از رژیم بشار اسد، رژیم سوریه دفاع میکنه و ترکیه از اپوزیسیون سوریه. جمهوری اسلامی در عراق از نوری المالکی نخست وزیر عراق به نوعی حمایت میکنه و ترکیه به نوعی از مخالفان نوری المالکی. یعنی تضادی در منطقه ما بین جمهوری اسلامی و ترکیه هست و مدام جمهوری اسلامی در واقع میخواد ترکیه آرامش نداشته باشه و ناخشنود هست از گفتگوهایی که ما بین کردها و ترکها در ترکیه داره به وقوع میپیونده و میخواد در واقع مشکل درست کنه در پیش روی این گفتگوها. آیا فکر نمی کنین این ترورها به نوعی ضربه بزرگی بود به روند صلح و آشتی در ترکیه ما بین کرد و ترکیه؟ و آیا حل مسئله کرد در ترکیه فقط از طریق گفتگو و دیالوگ حل خواهد شد در نهایت یا از طریق یک مبارزه مسلحانه؟ ببینید، از نقش جمهوری اسلامی در منطقه حرف زدید. نمیشه نقش جمهوری اسلامی رو در تحولات خاورمیانه نادیده گرفت و اشاره به این تضادی که بین دولت ایران و دولت ترکیه که الان به وجود آمده کاملا درسته و اکنون در برخی از رسانه‌های ترکیه هم گمانه‌زنی‌هایی از نقش جمهوری اسلامی در ترورهای پاریس مشاهده میشه. چند روز پیش سردبیر روزنامه توده زمان در مقاله انگشت اتهام رو به سمت ایران گرفت و گفت که فراموش نکنید ما با ایران در حال جنگ سرد هستیم و این کشور نمیخواد مسئله کرد در ترکیه حل بشه، چون حل این مسئله نقش ایران را در مداخلات کردستان ترکیه تضعیف میکنه. ایران قبلا ترورهایی رو در کشورهای اروپایی از طریق نیروهای برون مرزی سپاه قدس انجام داده و گمان میره باز هم نقش سپاه قدس در این ترورها مطرح بشه. سفیر ترکیه در فرانسه که در روزنامه ملیت به ترورهای پیشین در فرانسه اشاره کرده و مسئول برخی از آنان را از جمله ترور شاپور بختیار جمهوری اسلامی نامیده. روزنامه‌های ساواک و روزنامه رادیکال هم انگشت اتهام رو به سوی جمهوری اسلامی نشانه گرفتن و از حرف و حدیث‌های زیادی درباره نقش ایران در این ترورها مطرح شده. جمهوری اسلامی به هیچ صورتی از روند گفتگوی میان دولت ترکیه با PKK خوشنود نیست و تمایلی به حل مسئله کرد در ترکیه نداره. هراس ایران از نفوذ کردها در ترکیه و سوریه و حتی عراق دوچندان شده و گمان میره که نقشی در این ترورها داشته باشه و برای از بین بردن و یا به تأخیر انداختن گفتگوها میان اوجلان و ترکیه احتمالاً دست به این ترورها زده باشه. بله. و در نهایت حل مسئله کرد فکر میکنیم با مبارزه مسلحانه حل خواهد شد یا با از طریق گفتگو؟ ببینید، مسئله‌ای که بایستی مطرح بکنیم ادامه برخورد رهبران PKK و در رأس آن مسئله آقای اوجلان که با دولت ترکیه در گفتگو هستند. PKK در این مقطع بایستی بر ادامه گفتگوها برای حل مسئله کرد پافشاری بکنه و مصر باشه بر روند صلحی که آغاز شده و ما بین کردها و ترکها. PKK بایستی منتظر تحقیقات پلیس فرانسه بمانه و ممکنه روند این پرونده سالیان سال به طول بیانجامه.
پس بهتره که به میز دیالوگ و گفتگو با دولت ترکیه برگرده و راه صلح رو طی بکنه. نبایستی به خاطر این حادثه نگاه سیاسی خودش رو به گذشته خونین معطوف بکنه و جلو بره و پروسه دموکراتیک رو در قبال حل مسئله کرد رو ادامه بده. حقیقتا جریان‌هایی در داخل و خارج ترکیه هستند که نمیخوان مسئله کردها در این کشور حل بشه و میشه گفت که این جنایت ارتباط مستقیم با این جریان‌ها رو داره. میشه گفت ترور این سه فعال زن کرد که عضو پکاکا بودن تکرار دوباره تاریخی است که طی 30 سال گذشته در قبال حل مسئله کرد با خون نگاشته شده و در زمانی که دیالوگ میان کردها و حکومت‌های مرکزی در جریان بوده، ترورهایی در اروپا صورت گرفته که راه رو برای ادامه گفتگوها بست و مبارزه کردها رو به ادامه پروسه صلح باز داشت و من معتقدم که بایستی پکاکا همین مسیر گفتگو و دیالوگ رو ادامه بده. بله. خانم پناهی، حزب کارگران کردستان به رهبری عبدالله اوجلان از سال 1984 با دولت ترکیه به طور مسلحانه مبارزه کرده که طی این مدت بنا به گزارشات 45,000 نفر کشته شدند. آیا فکر می‌کنین این روند باید ادامه داشته باشه یا اینکه واقعا مسئله کرد در کردستان ترکیه در نهایت با گفتگو و صلح حل خواهد شد یا با همین مبارزه مسلحانه؟ توجه بفرمایید، باز هم ما به یک سوال ریشه‌ای برمیگردیم، یک سوال بنیادین هستش. کردها اگر اسلحه‌ای برداشتن به خاطر این بوده که از خودشون دفاع بکنن، قضیه برداشتن اسلحه وقتی که چندین هزار روستا از بین رفته، مناطق کردنشین کردستان ترکیه را بهش میگفتن، نام نهاده بودن کردهای کوهی و اینکه مثلا مسئله شرق، مسئله آناتولیک به اصطلاح کوشن، وقتی که در سالهای گذشته ما اگه نگاه کنیم 40 سال، 50 سال، 60، 70 تا 80 سال گذشته، مثلا اگه ما به عقب برگردیم، در آن زمان ممکن بود که کردها اینو تحمل کنن، چون که ارتباطات جهانی به این صورت نبود، پیشرفت زندگی وجود نداشت که مردم بتونن معلومات خودشون به بیرون برسن و حتی قدرت‌های بزرگ نه تنها قضیه کرد در کردستان ترکیه، قضیه کرد رو در یک تابوت گذاشته بودن. ملت ما در یک گورستان جهانی زندگی میکرد به خاطر کشورهایی که منافع داشتن در منطقه. این که پکاکا شروع به فعالیت کرده در کردستان ترکیه در 1978 اگه اشتباه نکنم، این یک قیام ملی هستش، یک مسئله انسانی بوده و ما به این حرکت کردها در کردستان ترکیه احترام میذاریم و اینو حق میدونیم، ولی که از شیوه های برخورد و مقاومت اگه مسلحانه بوده، نمیدونم به هر شیوه مقاومت، ما به این نمیتونیم از بین بگیم که این بد هست یا خوب هست. این چیزی بوده که احتیاج زمانه بوده و الا همونطور که قبلا اشاره کردم، نه کردهای ترکیه، ما خصومت با هیچ بشری توی این دنیا نداریم و با هیچ دولتی، فقط با تفکرهای فاشیستی هستش. کردستان ترکیه الان در زمانی هستش که از نظر اجتماعی، فرهنگی پیشرفت چشمگیری کرده، پیشرفت سیاسی چشمگیری هست. باز هم انسان‌هایی در متشکل هستن و مشغول در کار و کردار سیاست هستن که ما واقعا وجود همه اینها افتخار میکنیم با تفکر بسیار زیبایی که دارن، مثلا آقای دمیرتاش، خانم کشناک، لیلا زانا، که اینا سمبولیک هستن، اصلا وجودشون برای منطقه و اروپا هم جایگاه بالایی داره. این که مثلا اگه مسلحانه باشه گفتگو، مهم این هستش که واقعا اینها بخوان. من فکر نمی کنم
بشه گفت باید قدرت‌های بزرگ جهانی هم کمک کنن و شخصیت‌های بزرگ از کشورهایی که میتونن کمک کنن به واقعا روند صلحی باشه باید کمک کنن. میبایست اوجلان رو از زندان آزاد بکنن. این به شیوه سمبولیک یک ملت رو در داخل یک زندان گذاشتن که ازش بتونن استفاده کنن و هرگاه به نفعشون باشه، چون که دیپلماسی عثمانی رو فراموش نکنیم یک دیپلماسی واقعا زیرک هست که کانال‌های قدرت و بلد از این استفاده کنه و به این صورتی که میخواد دولت ترکیه اینو بشونه سیاه با سفید و کنار هم بذاره، من فکر نمی کنم جریان موفق بشه. باید کشورهای بزرگ و همچنین شخصیت‌های بزرگ جهان، سازمان ملل و اینها کمک کنن به حل اینها و همچنین من خودم رو در جایگاهی نمیبینم که خط سیاسی بدم به رهبران کرد در کردستان ترکیه و مردم عزیزش. فقط میتونم بگم که پشتیبانی معنوی میتونیم بکنیم و این قضیه و رخداد دلخراشی که در فرانسه رخ داده و من میدونم که دولت فرانسه الان صدای ما را میشنوه چون که در پاریس پخش میشه. اینها باید بدونن در دولت فرانسه دولتی هستش خب برای ما دولت دوست محسوب میشه. باید به این قضیه نگاه کنن. در داخل یکی از شهرهای بزرگ فرانسه یکی از کانال‌های و بنیادهای سیاست خارجی فرانسه سیاست معنوی، فرهنگی و انسانیشه. این سیاست‌های معنوی دولت فرانسه زیر سوال برده میشه با این قضیه دلخراشی که در این کشور رخ داده. میبایست به بهترین نحو تلاش کنن که این قضیه رو کسایی که دخیل بودن در این جنایت تحویل دادگاه بشه و فرانسه با این قضیه دلخراش که الان به واقعیت تبدیل شده سعی کنه به اون سیاست‌ها و اون کردارها و بنیان‌های معنوی که در 200 سال آینده میخواد با این کردارها و در هم نقش در اروپا داشته باشه، چون که نقش سمبولیک فرانسه در خیلی از جنبش‌های فکری معنوی و انقلابی بوده و هست و ما نمیتونیم ازش حاشا بکنیم و هر کس بخواد از اینها حاشا بکنه اینی که هیچی از دنیا نمیفهمه. اگر در 200 سال آینده به دنبال منافع و همچنین منافع اقتصادی با منافع انسانی و اجتماعی و خب فرهنگی در بین هست و اینها میخوان بتونن در یک توازنی باشن با قدرت‌های اقتصادی و سیاسی مثل چین، هند و اینها میبایست یک سری چیزهایی که دارن به این چیزهای معنوی خودشون احترام بذارن. به خاطر پاسداری از این چیزهایی که هستن دولت فرانسه میبایست قاتلین این شیرزنان رو به دادگاه بکشونه و سعی کنه و سعی که میتونه بکنه نقش واقعا مثبتی را بعد از پیمان لوزان که باعث شکست و ضررمندی قضیه و مسئله کور شد این ضررها را به خیر جبران بکنه. ما همونطور که گفتم دولت فرانسه برای ما یک دولت دوست هستش. این قضیه فجیع بشه و این خون بشه گل و بشه دوستی و جای خودشو بگیره و این دردهای ملت کرد در منطقه بتونه به یک نحوی این زخمهاش مرهم بذارن روش و این دردهاش آرام بگیره. ما به عنوان کرد در هر کجای دنیا هستیم خواستار این خواسته رو داریم و اینها صدای ما را میشنون و در منتظر هستیم ببینیم تحقیقات چی میشه. بله آقای کریم. بله خیلی متشکرم از جناب عالی خانم دکتر هیوا پناهی، استاد علوم سیاسی و اجتماعی دانشگاه پاندیوس آتن در یونان. شب خوشی را برای شما آرزو دارم. من هم از شما و همه همکاران و آقای نجاری متشکر هستم و شما را به خدا میسپارم به امید آزادی و آرامش برای همه ملت، بالاخص ملت زجر دیده کرد. بله خیلی متشکرم. شب خوشی داشته باشین. و جناب آقای جمال نجاری متاسفانه وقت برنامه به پایان رسید. اگر خیلی کوتاه در پایان صحبتی دارید بفرمایید. خیلی متشکرم از شرکت جناب عالی.
ببینید خانم پناهی از مسئله بسیار مهمی حرف زدن. بدون آزادی اوجلان از زندان مسئله کرد در ترکیه حل نخواهد شد و قدم اول برای رسیدن به صلح و آشتی در ترکیه آزادی آقای اوجلان و بایستی دولت ترکیه در اولین فرصت آقای اوجلان رو از زندان آزاد بکنه و معتقدم که روند پرونده این ترور در پاریس به خوبی جلو خواهد رفت و عاملان این قتل ها آشکار خواهد شد و به زودی معلوم خواهد شد که چه کسانی و چه گروه های پشت پرده این ترورها هستند و من آرزوی موفقیت برای ملت کرد و همه کسانی که در راه آزادی و مبارزه برای ملت کرد کار میکنند رو دارم. خیلی متشکرم از جناب عالی. جناب آقای جمال نجاری، روزنامه‌نگار کرد مقیم فرانسه، شب خوشی را برای شما آرزومندم. بله بینندگان تلویزیون تیشک، این بود برنامه صفحه دیگر. اما در پایان این برنامه لازم به یادآوری است که 2 روز قبل از این ترور در روزنامه یینی شفق ترکیه از قول عبدالله اوجلان رهبر زندانی PKK منتشر شد که رژیم ایران در تلاش است تا گفتگوهای PKK و حکومت ترکیه ساقط بشه و به نتیجه مطلوب نرسه. تا برنامه دیگر همه شما را به خدا میسپارم. شب خوشی داشته باشید.